خب تولید ستون فقرات کشور، یعنی اقتصاد کشور ستون فقراتش تولیده. ستون فقرات تولید هم کارگر. ما نباید بگذاریم کارگر این ستون فقرات تضعیف بشه. به هر حال بنده نگاه هم به جامعه کارگری از یک سو نگاه تحسین و تکریم، برای شما واقعا به معنای واقعی کلمه در دل احترام قائلیم و کرامت قائلیم. از یک سو معتقدیم که بایستی در سطح زندگی کارگری در کشور یک حرکت محسوسی اتفاق بیفته، ارتقایی به وجود بیاد انشاءالله با تلاش هایی که میکنن. و از طرفی هم جامعه کارگری را به خاطر ایستادگیش در مقابل دشمن و تسلیم نشدنش در مقابل تحریکات دشمن از ته دل تحسین میکنیم و برای شما امید و آرزوی خیر و برکت داریم و خداوند متعال انشاءالله شما ها رو محفوظ بداره، باقی بداره و قلب مقدس ولی عصر رو و روح مطهر امام رو از همه شما راضی بداره.